دوستان السلام علیکم. ما آقا کاظم اور هزاره قبرستان هزاره ٹاؤن هستم میشم و نشون میدم که یک حاجی صاحب که است سر صبح که است اینجا ورزش نداره و اکسرسایز اور بسیار خوب کار است. اور امروز روز که است پارتی های بلوچستان که است محمود خان چکزی ایگنا اور سردار اختر منگل ایگنا که است کال دادن شٹر ڈاؤن پیاجام دیگه از برادرای گزارش است که از خانه خوب کستانه مطلب دمنه علاقه خوب باشین، از علاقه برو طرف بازار وغیره نرین که یک مشکل برای شما پیش مایه. دیگه سیل کن که یک حاجی صاحب درو کم ورزش ملن ایگنا اور حاجی صاحب ورزش برای چی ضروری است؟ ورزش برای صحت است. برای صحت؟ برای صحت، برای تندرستی، برای کم چستی و چالاکی. اگر ورزش نکنی که آدم پیر از پای ممنه روز روز مانده باره دیگه. خب تمام رگا و خواب منه باید ورزش فایده داره دیگه، برای همه فایده داره. فایده داره. باید کوشش کنی که ورزش کنی نه تا صحت یاب شدی انشاءالله. نه اونجا خو یک باکول را ایگنا باکولو کی ورزش منن نه؟ اگرار که ما کم انترویو کرده بودم یک باکول گفته بود که درد مرد از جان از ما گم شده. همین پای دردیم که خوب شونه یک خاتو دیگه منم. شما ما میتر اراده ندارین صاحب؟ والا مو خو نه دالی خواهدم وادو خواهد خدا کنه که مو دمی آلبوم نیازی بخار نشنید. خب دیگه جور باشین کدا بورین سرجی شما اکسرسایز کدا بورین که مو نشو بیدی مردم را که سنه که نه که مردم از ما اینی تر چیزا استا. Excuse me. چی حال برادر؟ خیر خیریت خوب هستین شما؟ از کدام سلماین شما درو؟ پشتی کو یار یک گپ که شما گفتنی بودن برادرها کسی نه که پشتی کو نرین چرا که اونو گیرده که بند کرده نه وزی خاطر که سیکورتی صحیح نیه حالات چی خب اور خدا نخواسته پشتی کو که شما مسلمانین اگر یک ناخوشگوار واقع آمد خود زمین‌ورشی کیست نه بهتر همیست هم یک نصیحت برادرانه که پشتی کو نرین تا کور برین که برای چستی برای ورزش خوبه لیکن پشتی کو نرین که خطره حالات صحیح نیه. یعنی دوستا مردم از ما که است در پس از کوم مورن که چرکی وقتی که گورنمنت آف بلوچستان گیٹی کرخصا چلتن پارک را بند کرده خو یک وجه است که بند کرده نه که مردم اونجا نره حالات صحیح نیست. خدا نخواسته ایگو خوشگوار ناخوشگوار واقع پیش نیه. یعنی نونو اینجی بیا نونو از کجا مایی بچم؟ ها؟ تو کو برای چی موری تو لاغر رسی ریزهی توالی تو چاقم نی والیک سلام تو چاقم نی تو چر موری؟ ورزش نی؟ اور الخانه موری تایت چای مخورین؟ چیز مخوری؟ نان کا چای. فقط نان کا چای؟ چرا تخم ملایی پراठा टिकी او جوش میزنه؟ خب صاحب شما چطورین خوب هستین؟ جور هستین؟ تا کجا مورین سرجی شما؟ ما خدام نسبت کار رفتم. امین نسبت کو خوب است پسی کو نرین خب؟ نه می جا او مایرو من خدام دکتر تام نسبت کار مورو من تبلی سرنس. پسی کو کیسه خطره خوب نیه؟ چرا که حکومت و گیٹ را که بند کرده نه؟ چلتن پارک والا را
وراره که بند کرده باز از اینجی مردم از مود پس موره مور زیاد عالم مور زیاد هم زود اور خدا نخواسته یک روز یک واقعی اگر پیش آمد خب کس ذمه‌وار نیست باز بعد نه حکومت هم میگه که بایی مو راه را بند کرده شما چرا اونجا رفتین نه مور مردم پیش مور والا بد کارنن مردم از مو چرا که یک امان است چیز است قراری برادر شما چی میگین سلام علیکم چاله وال خوب هستین باید ورزش مردم از پاس کو زیاد مور نه اونجا ممنوعه نه یعنی آهان دروازه پاسیکو از اونجا گیت بند است نه از اونجا گیت از یک نیم سال زیاد میشه که بنده مردم از ما از اینجا پاسیکو موره فهمیدین خدا نخواسته ایگو دهشتگردی شونه بس کی ذمه‌وار بشه دیگه مو باید احتیاط کنی تا همجی کور بوری از پاسیکو باید نریم آره پشت کو خیلی پیش باز هم خسته‌شان کم قدرشم بسیاره بسیاره جور باشین تو کجا هم دادی ساتی یار ما کوم دادم یارن موست کنه یاری نه از رزگی بچپنه خو هر روز مایی تو آن دیگه ازی پیش نمیمادم هفته تو میمادم ازی بعد هر روز مایم ازی بعد هر روز مایی آن دیگه او بسیار خوب بیا امیتر اکتیو باشی اور چست باشی خو سپورتس هم کنو بازی هم کنو یگو فوتبال کرکٹ ای بازی هم کنو که تو را از بدی دور بیله صحیح جور باشی نه دوستا بچه کیسا خود لخشک داده زنجی گفته عبدالعلی لخشک داده موره که سلیپ نکنه نگنا اور गाड़ी हम तावाली मिचला और इमरोज हड़ताल कालम अस्ता शटर डाउन पैजाम और इग्नाम मुगा किता जाय की मुबेर सी रसीदा में इतनी बेर सी बात खुद बेर सानी द मंजिल खुजत ताकि मर्दम दबले रोडा बुरना शुदा रारा बंद नकना मो तेर कनी खुद यानी बाईपास रोड مغربی بایپاس نزونجی کسا مردم از بله کو تاموشا خیل بنین دیگه ما خو یک آگاهی دادم مردم را که دپس کو نرن خوب نیه خدا نخواسته ایگو روز ایگو واقعه پیش نیا چرکی حکومت رای گیٹ را بند کرده وقتی که رای گیٹ بند است خب فهمیم که ماحول صحیح نیه ایگو وقت هم ایگو کار شده میتونه خیال صاحب خیال اینی برادر کسا کوشش نه که دختر ریزه را از رای بیرایی تا کنه یعنی سم سیده را ریله کده ایگنا السلام علیکم حسن برادر چی حال خیر خیریت بخیر اینجور هستین یار این خود خور آو کده تو بالکل یار بس کوشش مونی دیگه دا هفته کسته 6 روز خلاصه دا کومور یک روز کسته ناغه بونه یک روز ناغه چرا می گوشت مشت که سنخ گوسفند و بوز گو اگنا یک روز ناغه است تو چرا ناغه مونی یار واقعی یک روز چوتی مونه باید من چوتی کنی یک روز قصابا که یک روز چوتی مونه باید تو یک روز چوتی کنی نه بسیار خوب چطور فرق محسوس مونین که نه در گشتای خوب بسیار محسوس خب مثلا که در کوم ای دیگه واقع است نه نه آدم که دوری میگرده و دیگه واقع ای که در کوم بور میشه دایی کو باز نه کو بسیار قرخ تا کجا مورین پسری کور موری بس پیش موری بسری دیگه کو موری اثر دیگه کو کسته پیسن پیش موری نه زیاد پیش نرین از خانه که بور میشی پس خانه موری سینم گنچه که حالات صحیح نیه نه صبح روز بخیر زیاده بخی زیاده نه او صحیحه
تقریبا در روز اتوار 2000 آدم مرد. او درسته. خب خدا نگاه کند دوستان قوم را اور احتیاط کنین که زیاد پس کو نرین چرکی کرخسا پارک رایشیر بند کرده حکومت نه اوج نو کرخسا خود بس آن صحیح صحیح بسیار خوب جور باشین خوش باشین سرجی اینی است دوستا بایپاس چی حال خوب هستین خیریت بخیر تا شدم دینس کو کی گپ گوش کو بچه قسم نه که در پیش کسی اونجا افغانا جنگ کرده بود مردم از ما بلوچ را افغان مگه اور افغان را افغان است کسی بلوچ اور افغان را نمیشناسه مردم از ما مگه اونجا در پیش کسی افغانا جنگ کرده بود یا خدا خیر کنه که چی حساب شده خوب جناب سلام علیکم چی حال خوب هستین خیر خیریت بخیر هستین صبح شما برموشین برای واکن واک اور هایکینگ مگه دیگه چی محسوس کنین فیتنس خوره تو کجا میگردین فیتنس لیول خور بسیار مضبوط ماشاءالله خب تمام چیز که سمیت خوب برابر خب هر کسی که ورزش کنه صبحگاهی بسیار برای وجود فایده داره برای صحت چی خب بسیار خوبه دیگه اور باکلو اگر کنه باکلو بالکل دوام میکنه واکنه دیگه باکلو کی ورزش نه بس مست مشانه مگه کی پایدردی خوب شنه خیر خاطو دیگه مونم مگه باکلو ورزش نه اجایگو ورزش نه اجایگو نه این ورزش اکسرسایز اسپورتس برای زندگی انسان بسیار خوبه بسیار فایده فهمیدین اور شما چی میگین سرجی شما چند وقت میشه که برای واک برموشین گاهی داره همیشه نین شما خب همیشه کم روتین کجور کنه که برشین کم خود خورا اکتیف بیلین خود خورا چست بیلین تمام روز شما خوب تیر میشه این نه که حال شما برادر خانه بورین اور قرار خواو کن دیگه تا 12 بجر بسیاری همی تر مونه خواو کنی هر کس یک مسئولیتی داره چیزی هستم جی سر این حالی در بین از ما یک شایعه مردم ایرو میگه که تو اگر در کور رفتی زانو درد میشی تو اگر در کور رفتی تکلیف پیدا می‌کنی مگر تکلیف او زمانی پیدا می‌کنی که تو دایم در خانه باشی یک روز اگر اگه جای موری بله تکلیف میشه اگر تو دایم کسی ادامه میدی ورزش خوره حالی ورزشکاره اگر سیل کنی چینایی‌ها ریزا باکلو سیل کتا سریع آیر میگرد سینیخ میگرد تو شن امور قطنه بالکل کلگی میگردن بالکل اگر ما یک چای ما چیز بگیری از پشت سرم برو میشه چرا به خاطر که بدن مقاومت نداره ورزش نمونه پس هر کسی که ورزش نکرد اونمو روز برست افتاد شماره هر کسی که ورزش کنه باز بدنش آمادگی داره برای هر چیز کسه صاحب ما یک ریزه قصه خود خورم مونم دمی بانه که وقتی که ما در کوی کوتل مرفتم ملمدار رود میششتم نه نچاری دیگه ما در 15 منت کسته از دبله کوتل بال مشد 15 منت کسته شروع کسته نیم घंटा لگید اور از بعد ما دمنه 15 منت کسته دبله کوتل بودم اور تیم بال شدو کسته آدم سیده بال مشنه تیم تا شدو چونکه بجری یا چیز است آدم بریک میزنه که یار تا نه سلیپ نکنم نه بس اونمو زانوای آدم را خراب نه زانو از مرا مو خراب کرد کلمات شمور میگرم که شما بال مورید دل از من قدر میخایا که یار ممکن است نامو کنه روزای خوره یاداش تازه کنم بال بورم برای صحت بسیار خوبه لیکن این چیه که زانو از من خراب کرد که تیم تا شدو آدم کسانه این چیزا خرابی میده چون ما گفتیم که نال ورزش کنی ادامه بدی برای فایده داره مگر این که تو میگی که در تاشدو زانوی از من خراب کرده پس همون کنه کپای مکنه میگه همون راسته که این در کنه را که الله زانو درد میشه نه بور آدم لیکن این است که یک احتیاط میخواه که کم بریک زده کسا نه بریک نمیزه مردم کسا در تیزی بور میشه در زور جوانی نمفهمه که بایی ما چی رنگه وقتی تو از کوپای مایی هم طریقه داره بعضی کسا در خوب ماشاءالله جوانه نمفهمه
ټوک مونه خوب ضربه میزنه زمین صاف هم ټوک کنی ضربه میزنه اما در سه طریقه تاش نمیشه بسیار وزن انسان هم فرق داره بعضی وزن زیاد است بعضی به سر زانواس فشار داره سر پا بسیار مهربانی شما سرجی وقت شما رو گرفتم جور باشین خداحافظ شما خداحافظ دوستا ویدیو رو من اینجی دخالیم که اند کنم که شما بور مشین زیاد لمبا ویدیو را خداحافظ شما جور باشین سلامت باشین